خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستانه‌دار رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب بچه‌ها، تو ویدیوهای قبلی خوانش بخشی از کتاب کرانه فعال بیکرانگی اثر کاستانه‌دار رو داشتیم. به این نقطه رسیده بودیم که دون خوان داشت درباره خصوصیات پروازگران به کارلوس توضیح میداد که چطور بر گونه بشری مسلط شدن و ما رو در سیاره زمین زندانی خودشون کردن. به راستی ما زندانی هستیم. این جهان زندان و ما زندانیان. قبلا هم اشاره کرده بودم بهتون. این همان واقعیت انرژتیکی برای ساحران مکزیک کهن است. میدونید دیگه ساحران کهن اولین کاوشگران ناشناخته بودند که مستقیما به دستکاری آگاهی پرداختند و همچنین ایضاً نخستین کسانی بودند که اولین رقبای خودشون رو کشف کردند که همانا پروازگر باشند. بدیهی هستش که سیستم معرفتیشون چقدر باید کت کلوف باشه دیگه، چقدر باید قوی تدوین شده باشه. اینه که هر کسی اگر یه ذره هم علوم معرفتی فهمیده باشه، آشنایی داشته باشه، اسم نوالیسم که میاد مو به تنش سیخ میشه. دقت میکنی؟ خیلی خوب، ادامه میدیم بچه‌ها. دون خوان چرا این وجود متجاوز همانطور که گفتی فرمانروایی را بر عهده گرفته است؟ باید توضیحی منطقی داشته باشد. توضیحی دارد که ساده ترین توضیح در جهان است. فرمانروایی را در دست گرفته است چون ما غذای آنها هستیم و آنها ما را بیرحمانه می‌فشارند چون معاش آنها هستیم. درست همانطور که ما مرغ‌ها را در مرغدانی‌ها در گالینروس، مثلا حالا به زبان اسپانیش در واقع داره نگاه می‌داریم، این متجاوزان هم ما را در آدمدانی‌ها در هیومنروس نگاه می‌دارند. بنابراین غذایشان همواره در دسترس آنهاست. بعد یه نکته‌ای هم وجود داره اینجا من باید بهتون بگم، این که میگه ما غذای آنها هستیم، ببینید پروازگر تو سکوت دقت سوم زندگی میکنه بچه‌ها. یعنی چی؟ یعنی انرژی رو مستقیما میبینه. بنابراین پروازگر من انسان رو به شکل یک ستاره 5 رأس نمیبینه، من رو به شکل یک پیله تخم مرغی درخشان میبینه، همانطور که شاهنان باستان میدیدند. بنابراین میدونه به کجا حمله میکنه. این غذا حی و حاضر است، پس بدیهی هستش که در یک تعامل انرژتیک با ما باشه. و حالا خواهیم گفتش که در ازای انرژی خاری که میکنه گفتگوی درونی و باورها و عقاید و اندیشه ها و افکار و قضاوت های ما رو به ما میده. دقت میکنید؟ حالا بهش خواهم رسید. اما تا اینجا بدونید که پروازگر میداند که چه میکند. بعضیا فکر میکنند که پروازگر یه چیز رباتیکه. این غلطه. به اون خیلیایی که با آرکان ها میان اینها رو مقایسه میکنن، خب میدونید دیگه گنوسی ها چنین موجودات با چنین ویژگی هایی دارن تو سیستم معرفتیشون، بهشون میگن آرکان ها. اونها هم دقیقاً همین باورها رو خلق میکنن، ولی اون رفتار رباتیک رو لزوما ندارن، چون اینها سلسله مراتب دارن بچه‌ها. اصلا 7 طیف موجودات غیر ارگانیک که یک دستشون مربوط به پروازگران هستن، هر کدوم قلمروهای خاص خودشونو دارن که دارای سلسله مراتب آگاهی هستند، چگالی‌های مختلف دارن. دقت می‌فرمایید؟ بماند فعلا این بحثا، چون واقعا هر بخشش رو من بخوام بگم من یک کتابه نمیتونم برم رشته کلام از دستم در میاد. حس کردم که سرم به شدت این طرف و آن طرف میرود. نمیتوانستم شدت ناراحتی و خشمم را بیان کنم، ولی جسمم حرکت میکرد و آن را نشان داد. بی اختیار از فرق سر تا نوک انگشتان پایم تکان میخورد. بعد صدای خودم را شنیدم که میگفتم نه نه نه، امکان ندارد اون خوان، مزخرف است. آنچه میگویی یاوه و مخوف است، نمیتواند حقیقت داشته باشد، چه برای ساحران و چه آدم معمولی یا هر کس دیگری. خب میتونید ببینید دیگه کارلوس تو این تایم هم هنوز توی گارد بوده. شما وقتی به دیدن کل مواجهه کارلوس با دون خوان میرسید، میبینید که این قضیه مربوط میشه به قبل از حوزه رویابینی کارلوس. توی رویابینی کارلوس یک لول اصلا جهش پیدا کرد از نظر آگاهی، ولی اینجا هنوز گارد داشته دیگه. از شما خودتون ببینید دیگه جرئت نمی‌کنید گارد داشته باشید. حالا ما جلسه بعد بهتون میگیم چیکار کنید. دون خوان به آرامی پرسید چرا نمیتوانم؟ چرا؟ برای اینکه تو را عصبانی میکند؟ بله، مرا عصبانی میکند. این ادعاها یاوه‌اند. خب تو هنوز تمام ادعاها را نشنیدی. جالب. کمی بیشتر صبر کن و ببین چه حس میکنی. من الان تو را در معرض حملات مرغ‌آسا قرار میدهم، یعنی ذهنت را در معرض حملات مهیبی قرار میدهم که کاملا گرفتار شوی و نتوانی بلند شوی و بروی، چون اسیری. ببینید داخل پرانتز بهتون بگم، همینجا مشخصه در تعاملاتی که با سایر انسان‌ها و سایر موجودات اصلا داریم، پروازگر منتقل میشه. من جلسه پیش خدمتتون عرض کردم که
در تعاملات پروازگر منتقل میشه. اینو از خودم در نیاوردم، من حالا تجربه شخصیمو گفتم. این دون خوان هم داره میگه. حالا دون خوان با اقتدار ناوالش میخواد اینو چک پیچ بکنه، یه خود گیرش بندازه و اینو دچار گفتگوی درونی شدید کنه. مشخصه دیگه، گفتگو میره بالا، حملات پروازگر یعنی رفته بالا. تحت بمباران بیگانه قرار میگیریم توی این شرایط فرکانس. ادامه میده: نه برای اینکه من تو را به اسارت گرفته‌ام، بلکه چون چیزی در تو مانع رفتنت خواهد شد، در حالی که بخش دیگرت حقیقتاً از کوره در رفته است. پس خودت را آماده کن. دقت می‌کنید؟ یعنی شرایط آگاهی مختلفی که ما میگیریم متأثر از حملات انرژتیک بیگانه‌ای هستش که به کالبد ما در واقع اعمال میشه. در من چیزی بود که آنطور که حس کردم پشت مرده مجازات بود. او حق داشت. اگر تمام دنیا را هم به من میدادند، خانه او را ترک نمی‌کردم و با وجود این حتی یک ذره هم از یاوه‌هایی که میگفت خوشم نمی‌آمد. دون خوان گفت: من به ذهن تحلیلگر تو متوسل می‌شوم. لحظه‌ای فکر کن و بگو چگونه می‌خواهی تضاد بین هوش بشر را به عنوان اهل فن و حماقت نظام عقاید و یا حماقت رفتار متضادش را توضیح دهی. ببین چقدر دون خوان باهوش لامصب. اصلا این میدونه چی میگه. ببین تو میتونی اصلا این تضاد کیهان رو تو دقت اول حل کنی؟ مگه این بشر نیست همه چیز رو داره اداره میکنه؟ پس چرا نتونسته خودش با خودش به توافق برسه؟ هان چرا توی دقت اول هنوز همه در حال جنگ و خونریزی هست؟ شکم همدیگر رو دارن پاره میکنن. اگر ادعایی هست چطور این بشر نتونسته این تضادها رو در جزیره تونال حل کنه؟ گر نیک آمد شکستن از بهر چه بود؟ بر نیک نیامد این صور عیب کراست. دلیلش چیه؟ دلیلش همون اصل مطلبه. The topic of topicsه. بیگانه است. از ویدیوهای قبل یادتونه دیگه. اومد به ذهن منطقی کارلوس رو دون خوان گیر انداخته که چطور میتونی هوش بشری رو جمع کنی با حماقت خود بشر. دقت میکنی؟ ساحران معتقدند که متجاوزان یغماگر نظام عقایدمان اندیشه درباره خیر و شر و سنن اجتماعی را به ما داده اند. ببین این حرف دیگه خیلی تکان دهنده است واقعا و جلسه جداگونه میبره من واردش بشم. همینقدر بگیم که تمامی اندیشه ها و عقاید رو خب پروازگر داده دیگه، فعلا بمانه اینقدر که بیشتر نریم توش، چون بعضیا ممکن نابود شن. آنها کسانی هستند که امیدها، انتظارات و رویاهای موفقیت و شکست ما را سازماندهی میکنند. به ما طمع، حرص و ولع و بزدلی میدهند. ببینید تمامی این احساسات القایی بیگانه است که ما گفتیم سازوکارش هم در واقع ذهنه. متجاوزانند که ما را مغرور، پایبند به امور روزمره و خودپرست میکنند. جایی که کارلوس کاستاندا میگه مثلا دیگه در دوره مدرن پروازگر رو ایگو کار میکنه قشنگ. یعنی ایگوی تو رو شارژ میکنه، بعد از همون طریق تو رو میخوره. ایگو تو شارژ میکنه، تو رو تخلیه میکنه، شارژ میکنه، تخلیه میکنه. این مثلا تو یک سیستم اتوماتیک هستی که فقط داری سرویس دهی میکنی. دقت میفرمایید؟ من که هنوز از آنچه او میگفت عصبانی بودم پرسیدم: ولی دون خوان چگونه میتوانند این کار را بکنند؟ وقتی خوابیده ایم تمام اینها را در گوشمان میخوانند؟ دون خوان لبخند زنان پاسخ داد: نه، به این صورت کار نمی‌کنند. ابلهانه است. آنها به شدت موثرتر و سازمان یافته‌تر از این هستند. اینجا ما رو وارد تئوری ماتریکس میکنه که بله دقیقاً شما خواهید دید که پروازگرانی که ما رو احاطه کردن سربازان غیر ارگانیک پیشی پا افتاده یک سیستم غول‌پیکر عجیب و غریب هستند که اصلا از دسترس ما هم خارجن. این قضیه در واقع برمیگرده به برج‌های فلکی. منطقه البروج وارد استرولوژی میشه و اون قوانینی که آگاهی سیاره زمین رو به استیلای خودش در آورده. این فعلا اینجا بماند. متجاوزان برای آنکه ما را مطیع، ترسو و ضعیف نگه دارند از شگردی فوق‌العاده استفاده می‌کنند. البته فوق‌العاده از نظر کاردان جنگ. ببین یعنی اونها هم جنگجوان. شما متوجه خواهید شد که پروازگر یک واریر هستش، مبارزه، چون به شکار انرژی اومده دیگه. من بهتون گفتم اولین رقبایی که ساحران کهن کشف کردن همین پروازگران بودن. هر دو جنگجوان، جنگجویان ارگانیک، جنگجویان غیر ارگانیک. و دون خوان داره اشاره میکنه کمپلکس آگاهی که این پروازگران رو هدایت و رهبری میکنه اونقدر سیستماتیک و سازمانی یافته هستش که از درک ما خارجه. شگردی خوفناک از نظر کسانی که آن را تحمل میکنند. آنها ذهن خود را به ما میدهند. حالا باز این پارت بمونه، من جلسه بعد براتون بیشتر میگم.
بچه‌ها پروازگر ذهن نداره. توی کتاب آرماندو تورس ملاقات با نوبال، کارلوس کاستانرو میگه پروازگران ذهن ندارن، در واقع ذهن خودشون رو به ما میدن، یک خاصیت به ما القا میکنن، اون خاصیتی که من در تونال بروز میدم. مثلا میگی مهدی عصبی شد، مهدی خندید، مهدی فلان کرد. این خواه ناخواه یک نیروی بیگانه رو درگیر من کرده. دقت میکنی؟ دونخوان میگه حرفم را میشنوی؟ حواست با منه؟ متجاوزان ذهن خود را به ما میدهند که ذهن ما میشود. ذهن متجاوز عجیب و غریب، متضاد، عبوس و سرشار از ترسی است که هر لحظه کشف شود. میدانم که هرگز مزه گرسنگی را نچشیده ای، ولی دلهوره غذا را داری که چیزی نیست جز دلهوره متجاوزی که میترسد هر لحظه شگردش کشف و غذایش گرفته شود. دقت کردی چی شد؟ یعنی من میترسم وای حسابم خالی شده چی بخورم. این من نیستم که میترسم، اصلا این ترس مربوط به کالبد انرژی نیست، اصلا ربطی نداره. این متجاوزه که داره ذهن خودش رو به من میده. متجاوز میگه این بمیره من چه بخورم، و ذهن اون جایگزین آگاهی من میشه و من میگم اگر غذا نباشد چه بخورم. خب نباشد میمیرم که راحت میشم از دنیا. که میخوام بهت بگم اون بازی ذهنی که را میندازه که فقط هم بازیه و تو قدرتش رو داری که اون مشکلت رو حل کنی، در انواع و اقسام گرفتاری ها و گیروگوری هایی که توی کارهای روزمره اتفاق میفته، اینها القایی متجاوز بیگانه است. اونه که در واقع در معرض خطر قرار میگیره و ذهن خودش رو به ما میده و ما میشیم اون. در واقع من قبلا بهتون گفتم پروازگر جای ما فکر میکنه. پس این من نیستم دیگه، این پروازگره که منه و داره به جای من زندگی میکنه و بدین ترتیب من میشم یک موجود رباتیکی که اختیارم دستم نیست. طرف میگه من اراده ندارم. نشون میده پروازگر رو نشناخته دیگه. ما قبلا گفتیم که موجودات سایه پرتوهای اراده رو چطور نشخوار میکنن. اون استرسی که میگیره، استرابی که میگیره، ارتعاشات عجیب و غریبی که از بدن انرژی ما به بدن مادی ما منتقل میشه، همش سازوکار پروازگر. باز تو جلسه بعد من بهتون میگم که چه مکانیزمی داره که انرژی میخورن اینا، یعنی انتقال انرژی چطوری انجام میشه. اینم بمونه جلسه بعد. ویدیو رو تا همینجا نگه میدارم. ما بقیه مطالب رو تو ویدیوهای بعدی در خدمتتون خواهم بود. ضمناً حمایت از کانال نوالیسم مدرنم فراموشتون نشه ها.